امروز یه دونه بورد پلیستیشن 5 اینجاست با مشکل خروجی تصویر که چیپ HDMI آوتپوتش به مشکل برمیخوره بعد از یه مدت یا حرارت زیاد، که این چیپ دقیقاً و قشنگ پشت پورت HDMI قرار داره. شورت اگه شده باشه مسیر یا مقدارش کم باشه، مقدار نداشته باشه، و الان براتون میخونم. 600 خورده ای اینجا شورته، 600 خورده ای، 600 خورده ای، 0، 700 خورده ای، 600 خورده ای. ببینید روی این دوتا پایه اینجا شورته، توی این پایه، توی این پایه مشکل داری. خب بریم اول این چیپ رو بیاریم بیرون و ببینیم داستان چیه. خب من توی ویدیو حرف نمیزنم به خاطر اینکه این صدا بلند یه ذره، ولی خب به بیشترم دیدنش مهمتره. اینجا الان قلع میزنم، قلعی که درجه پایین تری آب میشه که اینجا رو تا هم کامل تمیز کنم.
لاکس میشه اینجوری. برو بریم. میذاریم اینجا خنک شه. اینجا ببین دوباره یه ذره من حرارت رو نگه میدارم، پایه ها رو لحیم میکنم. خب حالا این پایه ها رو من اندازه بگیرم، مطمئن بشم همه چیز اوکی و بریم برای تست. بله این پایه همونم درست شد. بعد از اینکه چیپمون عوض کردیم، همه چیمون رو اوکی بود، خروجی همون اینجا آوتپوت همون اوکی بود، میایم روی این قسمت. این قسمت خیلی مهمه، اینه که این پایه ها به هم دیگه وصل نشده باشن، همگی متصل باشن، شل نباشن. اینو حتما چک کنید، خیلی خیلی مهمه پایه های HDMI تونو، چون که با حرارت کار کردین اون قسمت. آره اینا حواستون به این نکته باشه. اندازه ها رو بگیریم ببینیم. این باید 700 خورده ای باشه. بله. بعدی گراوند، پای بعدی 800، دوباره 800. بله بله گراوند، بله 800 800 گراوند 600 خورده، نزدیک 700. همینطور گراوند اوکیه اوکیه. این اوپن لاینه. بله بله گراوند بله همه چیز اوکی.
این از این. بعد این تستم با سلامت انجام شد. من برم دوباره این کاور رو باز کنم، پیچای زیرش رو ببندم و کل دستگاه رو ببندم که دیگه تمام. سابسکرایب کن حتما کانالو، زنگولش هم بزن. در اینکه ویدیوهای لایو هست بعضی وقتا میتونی توی لایو ها شرکت کنی، تعمیرها رو با هم دیگه انجام بدیم. لایک کن ویدیو رو و نظرتو مثلا توی کامنت ها بنویس. سوالی چیزی هم اگه هست حتما مثلا توی کامنت ها بنویس، میخونم جواب میدم تا اونجایی که بتونم. بعد تا ویدیوهای بعد.